حقیقت اینه که ذهن آدم‌ها همیشه خودش رو لو میده. فقط نه با کلمات، بلکه با رفتار ناخودآگاه. نیچه میگفت انسان‌ها تو سکوت، تو مکث‌ها، تو لحظه‌هایی که فکر میکنن دیده نمیشن، حقیقتشون رو بیرون میریزن. تصور کن وارد یه مهمونی میشی و به جای شنیدن حرفای سطحی، لایه‌های پنهان آدم‌ها رو میبینی. ترس‌هاشون، زخم‌هاشون و آرزوهاشون. این همون چیزیه که با دیدن این ویدیو بهش میرسی. من تو این ویدیو چیزی رو بهت میدم که خیلی ها تا آخر عمر تجربهش نمیکنن. یه جور بینش پنهان که وقتی فعالش کنی دیگه نمیتونی خاموشش کنی. چون نه تنها آدما رو میبینی، بلکه زخمی که ازش فرار میکنن، نقابی که پشتش قایم شدن و ترسی که تصمیم‌هاشون رو شکل میده رو هم میبینی. 20 تا حقیقت که از دل حرفای نیچه میاد و فقط نکته‌های روانشناسی نیستن، بلکه کلیدایی هستن که طرز دیدت رو کاملا عوض میکنن. این ویدیو یه تجزیه و تحلیل کامله که به 3 بخش تقسیم شده و هر کدوم مکمل اون یکیه. بخش اول در مورد نقاب‌ها و انواع دفاعه. بخش دوم در مورد لحظه‌های شکستن و لو رفتنه و بخش سوم در مورد ریشه‌های عمیق کودکی و الگوهای تکراریه. پس تا آخر ویدیو همراه من باش، چون اینجوری نه فقط بقیه رو میفهمی، بلکه خودت رو هم به شکلی میفهمی که هیچ وقت تا حالا تجربهش رو نداشتی. مثل اینکه یه آینه جادویی پیدا کنی که علاوه بر ظاهر، روحت رو هم نشونت بده. از بچگی به ما یاد دادن که به حرفای آدم‌ها اعتماد کنیم، اما نیچه یه چیز دیگه میگه. اون میگه حرف مردم رو جدی نگیر، چون آدم‌ها حقیقت رو نمیگن، نیازهاشون رو میگن. آدم‌ها از بقا حرف میزنن، از غرور، از زخم‌های پنهانشون. اون چیزی که به عنوان شخصیت نشونت میدن هویت واقعیشون نیست، یه جور زرهه. یکی زیادی مهربونه، شاید اصلا مهربون نباشه، فقط از رد شدن میترسه. یکی زیادی محکم راه میره، شاید همون لحظه روحش ترک برداشته و فقت امیدوار کسی نفهمه. و عجیب ترین بخشش اینه که بیشتر آدما حتی خودشون هم نمیدونن دارن چیکار میکنن. انگار بازیگر یه نمایشنامه‌ن که نویسندش خودشون نیستن. لبخنداشون، نظرهاشون، حتی لحن حرف زدنشون از چیزایی ساخته شده که قراره فقط یه کار کنه، امن نگهشون داره. برای همین اکثر آدما از دیگران قایم نمیشن، بلکه از خودشون قایم میشن. نیچه یه جمله داره که اگه فقط همین یکی رو بفهمی، نصف روان آدما رو میفهمی. هر روح عمیقی به یه نقاب نیاز داره. مشکل از جایی شروع میشه که ما نقاب رو با خود آدم‌ها اشتباه میگیریم، چون حقیقت آدم‌ها تو حرفاشون نیست، تو لحظه‌هایی لو میره که از نقاب خودشون جدا میشن. همون ثانیه‌هایی که نگاهشون رو میدزدن، خنده‌هایی که بی‌دلیل کش میاد، یا وقتی موضوع رو فوراً عوض میکنن و انگار یه چیزی رو پنهان میکنن. نیچه اولین حقیقت روانشناختیش رو همینجا رو میکنه. همه آدما نقاب میزنن، نه چون فیکن، نه چون نقش بازی میکنن، بلکه چون میترسن، چون برای زنده موندن بین آدم‌ها باید نسخه‌ای از خودشون رو بسازن که تحملش راحت‌تر، پذیرفتنی‌تر و کم خطرتره. اما نقابا همیشه نمیمونن، یه جاهایی میافتن، میلغزن، میشکنن و حقیقت درست از دل همون لحظه‌های تنش و اضطراب بیرون میاد. پس دقیق ترین چیزی که حقیقت آدم ها رو نشون میده اینه که ببینید چی باعث میشه یه نفر یهو مضطرب بشه، اخم کنه یا حرفش رو عوض کنه. همونجا، همون نقطه کوچیک و لرزون، شروع واقعی نسخه اون آدمه. نکته دوم نیچه یکی از اون حقیقتاییه که اگه بشنوی دیگه نمیتونی آدم ها رو مثل قبل ببینی. هر چیزی که یه نفر تو بقیه بیشتر ازش متنفره، همون چیزیه که توی خودش پنهان کرده. این همون فرافکنیه، آینه‌ای که هممون ناخودآگاه دستمون گرفتیم. کسی که بی‌وقفه غرور بقیه رو مسخره میکنه، معمولا خودش هنوز مطمئن نیست چه ارزشی داره. کسی که از دروغگویی بقیه آتیش میگیره، اغلب یه حقیقت نپذیرفته تو خودش داره که جرأت نگاه کردن بهش رو نداره. ما از چیزی تو دیگران متنفر میشیم که میترسیم وجودش رو تو خودمون قبول کنیم. برای همین اگه میخوای شخصیت کسی رو بخونی، فقط حواست به تحسین‌هاش نباشه. تحسین‌ها معمولاً نقابن. دقیق‌تر اینه که ببینی از چی انتقاد میکنه و مهمتر از اون چرا به اون چیز واکنش نشون میده. اونجا همون نقطه‌ایه که ناخودآگاهش خودش رو لو میده. سومین نکته نیچه اینه که آدم‌ها رو از اون حرفاشون نمیشه فهمید. از سکوتشون میشه فهمید.
نیچه اعتقاد داشت زبان بیشتر برای ساختن ظاهر استفاده میشه تا گفتن حقیقت. حرفها نقاب درست میکنن، اما سکوت معمولا بی‌حفاظه. وقتی یکی قبل از جواب دادن مکث میکنه، وقتی از یه موضوع هی فرار میکنه، وقتی به سوالای عمیق یه جواب کوتاه و آماده میده، اینا فقط سکوت نیستن، صدای ناخودآگاهن. اون مکث، اون پیچوندن، اون فاصله گرفتن بلندتر از هر توضیحی حرف میزنه. آدمی که از یه موضوع دوری میکنه دقیقاً داره بزرگترین ترسش رو فاش میکنه. سکوتش سایه اون چیزیه که نمیتونه باهاش روبرو بشه. چهارمین نکته نیچه اینه که تشویق زیاد همیشه نشونه مهربونی نیست. خیلی وقتا نشونه غرور پنهانه. باید حواست به کسی باشه که مدام دیگران رو موعظه‌وار تشویق میکنه. انگار داره از بالا نگاه میکنه. نیچه بهش میگفت اراده معطوف به قدرت تو لباس اخلاق. بعضی وقتا اخلاق مداری نقاب قشنگیه برای اینکه طرف حس برتریش رو تو لفافه نشون بده. هرچی تشویق و پرشورتر و نمایشی‌تر باشن، احتمال اینکه پشتش یه نیاز پنهان به برتری یا کنترل خوابیده باشه بیشتره. خوبی واقعی سر و صدا نمی‌کنه و نیازی به صدای بلند نداره. پنجمین نکته نیچه اینه که آدم‌ها اول به تو دروغ نمیگن، بلکه اول به خودشون دروغ میگن. اون جمله‌های آشنای نه حالم خوبه، دیگه تمومش کردم، نه برام مهم نیست. اینا دروغایی نیستن که برای فریب تو ساخته شده باشن. اینا دروغایی هستن که طرف انقدر تکرارش کرده تا خودش هم گولش رو خورده. نیچه خودفریبی رو گناه نمیدونست. اون رو یه مکانیزم بقا میدونست. راهی برای اینکه آدم بتونه توی این دنیای سخت ادامه بده بدون اینکه زیر حقیقت له بشه. پس وقتی داستان یکی جور در نمیاد، وقتی حرفاش لنگ میزنه، زود فکر نکن داره تو رو بازی میده. حقیقت ساده تره. اون آدم مدت هاست خودش رو بازی داده و تو تازه تماشاگر این نمایش شدی. نکته ششم، هر جا کسی احساس برتری میکنه همونجا داره یه کمبود رو پنهان میکنه. از نگاه نیچه برتری طلبی اغلب یه جبران افراطیه، یه واکنش دفاعی به چیزی که آدم از دیدنش تو خودش میترسه. کسی که مدام دستاوردهاشو جلوت میذاره معمولاً از کافی نبودن میترسه. کسی که راحت تحقیر میکنه از نادیده گرفته شدن وحشت داره. اعتماد به نفس واقعی رقابت نمیکنه و لازم نیست برنده بشه، فقط وجود داره. پس اگه کسی نیاز داره مسلط باشه، کنترل کنه یا مدام ثابت کنه که هست، باید یه لایه عمیق‌تر نگاه کرد. خوندن آدم‌ها قضاوت کردنشون نیست، فهمیدن هستشونه. خیلی وقتا کسی که حرف بقیه رو قطع میکنه مغرور نیست، بلکه میترسه فراموش بشه. کسی که پشت سر هم ویدیوهای شاد میفرسته ممکنه داره بی صدا کمک میخواد. کسی که موقع گفتن حالم خوبه نگاهشو میدزده، بدنش داره حقیقت رو فریاد میزنه. یادت باشه این نکته ها برای بازی کردن با آدما نیستن، برای مهربون‌تر دیدنشونه. چون هرچی شفافتر کسی رو ببینی کمتر ازش متنفر میشی و همین راز خاموش و عمیق نیچه است. حالا وقتشه درباره اون لحظه‌هایی حرف بزنیم که آدما بدون هیچ حرفی حقیقتشون رو لو میدن. دیدن نقاب یه مهارته، اما دیدن اون لحظه‌ای که نقاب میفته یه چیز کاملا متفاوته. اگه تا حالا دقیق نگاه کرده باشی حتما دیدی چطور یه نفر یهو از حالت معمولش خارج میشه. وقتی باورهاشو زیر سوال میبری و فوراً ناراحت میشه. وقتی به یه موضوع خاص نزدیک میشی و فوراً لحنش تغییر میکنه، یا وقتی حرفش با خنده عصبیش نمیخونه. اینا اشتباه نیستن، اینا نشتیای حقیقتن. سرنخهای کوچیکی که اگه بلد باشی دنبالشون کنی، شروع میکنی آدما رو واقعاً ببینی. تو بخش اول فهمیدیم که آدما برای دفاع از خودشون شخصیتایی میسازن، نسخه‌هایی از خودشون که امن‌ترن. اما اینجا تو بخش دوم میریم سراغ لحظه‌هایی که این شخصیت‌های ساختگی ترک میخورن و شروع میکنن بریختن. چون از نگاه نیچه خود یه چیز ثابت نیست. یه نقش نوشته شده برای اینکه آدم بتونه تو این دنیا دوام بیاره است و لحظه‌ای که این نقش تهدید بشه نقاب میفته و حقیقت از لابلای ترک و بیرون میزنه. اغلب رفتار آدم از سر ترس هدایت میشه و همین ترس ها دقیقاً همون جاییه که باید دنبال حقیقت بگردیم. نکته هفتم، بیشتر رفتار آدم ها از ترس های ناخودآگاهشون هدایت میشه. فقط کافی از خودت بپرسی چرا یکی بیش از حد توضیح میده؟ چرا سعی میکنه مکالمه رو کنترل کنه یا یهو قطعش میکنه؟ چرا وقتی دلش نمیخواد آره میگه؟ جواب همیشه برمیگرده به یه چیز: ترس از رها شدن، ترس از رد شدن، ترس از تحقیر، ترس از شکست. نیچه خوب فهمیده بود که آدما خیلی کم به خاطر میل و خواسته واقعیشون عمل میکنن، بلکه بیشتر تصمیم‌هاشون نتیجه یه ترس عمیقه.
ترس از دست دادن جایگاهشون، عشقشون، امنیت یا ارزش خودشون. وقتی میخوای شخصیت یه نفر رو بخونی، به حرفایی که میزنه یا خواسته هایی که ادعا میکنه دقت نکن. فقط یه سوال ساده از خودت بپرس: این آدم از دست دادن چی براش سنگینه؟ جواب همین سوال همون جاییه که شخصیت واقعیش وجود داره، همون لایه‌ای که خودش هم معمولاً نمیبینه. نکته 8: وقتی یکی زیادی انتقاد میکنه، اغلب داره فرافکنی میکنه. انتقاد یه آینه برای شخصیته. کسی که آدم‌های احساسی رو مسخره میکنه ممکنه خودش از احساساتش بترسه. کسی که ظاهر دیگران رو تحقیر میکنه شاید هر روز جلوی آینه با خودش تو جنگ باشه. نیچه میگفت قضاوت تقریبا هیچ وقت درباره دیگران نیست، درباره خودمونه. پس وقتی انتقادهای تکراری میشنوی، تحت تاثیر قرار نگیر، بلکه ببین گوینده داره کدوم بخش خودش رو انکار میکنه. فرافکنی فقط یه مکانیزم دفاعی نیست، یه جور اعترافه. اگه درست گوش بدی، دقیقاً بهت میگه درد هر کسی کجای وجودش زندگی میکنه. نکته 9: اعتماد به نفس بیش از حد اغلب یه لباس مبدله، یه نقاب محکم که یه چیزی پشتش پنهونه. حتما آدمایی رو دیدی که همیشه آروم و مطمئن به نظر میرسن، انگار کنترل همه چیز دستشونه. اما اگه دقیق نگاه کنی، تنش زیر رفتاراشون کاملا معلومه. لرزش نامحسوس، حرکات کوچیک و یه چیزی که نمیخوان کسی ببینتش. وقتی کسی زیادی مطمئنه، دنبال اون گناهی باش که داره سعی میکنه پنهانش کنه. یه چیزی از گذشتش که هنوز پشیمونه، یا شاید یه نسخه از خودش که حس میکنه درست نیست و باید ثابت کنه که غلطه. نکته 10: اغراق همیشه حقیقت پنهان رو لو میده. آدما از طریق اغراق ناخودآگاه خودشون رو نشون میدن. کسی که مدام میگه نه برام مهم نیست بقیه چی فکر میکنن، احتمالاً کاملا برعکس، بیش از حد حساسه. کسی که ادعا میکنه نه من همیشه خوشحالم، شاید واقعیتش کاملا فرق داره. اغراق یه نشونه است. غرور داره تلاش میکنه ترس و شک رو زیر نقاب مخفی کنه. نیچه میگفت افراط تو هر چیزی نشونه عدم تعادله، نه قدرت. پس وقتی حرفای کسی زیادی مطلق به نظر میرسه، محتوای ظاهریشو باور نکن. نگاه کن به چیزی که زیرش پنهونه، به ناامنی‌هاش. ببین دارن سعی میکنن چی رو ساکت نگه دارن و اونجا همون جاییه که حقیقتشون زندگی میکنه. نکته 11: میل به کنترل اغلب یه نقاب برای مخفی کردن آشوب درونیه. هممون دنبال کنترل تو کارهامون، روابطمون و روتینهامون میگردیم، اما بعضی‌ها تا حد وسواس گرفتار میشن و همین خودش یه نشونه است. نیچه خیلی واضح گفته وقتی دنیای درونی یه نفر نامنظمه، دنیای بیرونیش باید با وسواس مدیریت بشه. کسی که هر جزئیاتی رو میکرومدیریت میکنه، تغییر رو تحمل نمیکنه یا آدما رو تحت سلطه نگه میداره، این به خاطر اینکه قویه نیست، بلکه چون یه چیزی تو درونش از دست رفته و حس میکنه باید همه چیز رو کنترل کنه. به جای ترسیدن از آدم کنترل کننده، همونطور که هستن ببینشون. کسی که وحشت داره حتی یه لحظه کنترل رو رها کنه و فکر میکنه همه چیز داره فرو میریزه. شاید درونش از قبل ترک خورده و یادت باشه هرچی پوسته بیرونی سفت‌تر باشه، خود درونی شکننده تره. نکته 12: نمایش یه زندگی ایدئال ساختگی پوچی رو تو لباس قدرت و شکوه مخفی میکنه. این یکی از ترسناکترین بینش‌های نیچه است و امروز بیشتر از همیشه مصداق داره. هرچی صدای نمایش بلندتر باشه، هسته و محتوا خالی‌تره. به شبکه‌های اجتماعی نگاه کن. انرژی‌های بی‌پایان، ژستای عالی، لحظات تموم نشدنی و جذاب. نیچه اینو قدرت نمیدید، ناامیدی میدید. کسی که مدام این نمایش رو اجرا میکنه به خاطر اینه که باور نداره بدون اون نمایش دیده بشه، پذیرفته بشه یا دوست داشته بشه. پس سر و صدا، رنگ و لحظات درام فقط یه نقابن. برعکس کسی که واقعا خودش رو میشناسه حتی نیاز نداره دیگران تماشا کنن تا نمایشی اجرا کنه. اون از قبل برای خودش کامل و کافیه. وقتی زندگی یکی مثل یه فیلم بی‌نقص به نظر میرسه، یادت باشه این نشونه قدرت نیست، نشونه نیاز به دیده شدن و فریاد کمکه. حالا کم کم داری تغییر نگاهت رو حس میکنی. وارد یه اتاق میشه، یهویی الگوهای رفتاری آدما بلندتر از کلمات حرف میزنن. کسی که مدام حرف بقیه رو قطع میکنه داره ترسش رو پنهان میکنه. کسی که اغراق میکنه داره زخمش رو مخفی میکنه. این قضاوت یا ذهن خونی نیست، تو داری رفتار ناخودآگاهشون رو تحلیل میکنی. همون چیزی که نیچه با دقت بی‌نظیرش به ما یاد میده.
حالا آدما رو نه فقط میبینی بلکه دریافتشون میکنی، نه به عنوان شرور، نه به عنوان قربانی، بلکه به عنوان انسانهایی که با نقابهایی که حتی خودشون انتخاب نکردن دارن سعی میکنن زنده بمونن. پشت هر رفتار یه باور و پشت هر باور یه زخم وجود داره. این مهارت فقط برای فهمیدن نیست. وقتی یاد بگیری آدم‌ها رو واضح ببینی، میفهمی بیشترشون پشت لبخندهاشون دارن آروم آروم رنج میبرن. این کار برای قدرت نیست، برای مهربونی و بخششه. و وقتی بچه پشت منتقد، ترسوی پشت قلدر یا ضعیف پشت مغرور رو ببینی، دیگه نمیتونن ترس یا ضعفشون رو بهت منتقل کنن. تو بخش سوم قراره بررسی کنیم که عمیق‌ترین زخم‌های کودکی چطور تو شخصیت بزرگسالی خودشون رو نشون میدن. چطور حسادت، سکوت، نیاز به دیده شدن و به یاد موندن همه رازهای پنهان شخصیت رو لو میدن. تو این بخش 8 تا حقیقت نهایی رو یاد میگیری که بهت اجازه میده آدما رو با وضوح کامل ببینی. اما مهمتر از همه خودت رو هم بهتر میفهمی. این بخش درباره یاد گرفتن شناختن روانه. داستان عمیقی که زیر سطح هر کسی که ملاقات میکنی قایم شده. نیچه فقط الگوهای آدما رو افشا نکرد. نشون داد این الگوها از کجا میان، چه زخمی پشتشونه و چطور ما با دیدنشون میتونیم عمیق‌تر بفهمیم. بیاین اون چیزی که شروع کردیم رو با وضوح و آگاهی تموم کنیم. نکته 13: هیچ کس واقعا از سر منطق حرف نمیزنه. همه از سر درد حرف میزنن. ممکنه فکر کنی آدما عاقل هستن، بر اساس واقعیت بحث میکنن یا بر اساس دلیل تصمیم میگیرن. اما نیچه خلافش رو باور داشت. اون میگفت زیر هر بحث منطقی یه زخم احساسی وجود داره. یکی ممکنه بگه من عشق رو باور ندارم و این فقط یه داستانه. اما واقعیتش این نیست که عقلش اینو میگه، بلکه داره از دردش محافظت میکنه. آدما نظراتشون رو بر اساس چیزی که ازش آسیب دیدن میسازن، اونها رو با منطق توجیه میکنن. وقتی میخوای جهانبینی یه نفر رو بفهمی، فقط نپرس به چی باور داره، بپرس چی اونو شکسته، چی اونو ترسونده، چی رو دیگه نمیخواد تجربه کنه. اینجوری نگاهت عوض میشه. تمرکزت رو از چرا اینو میگه به از چی میترسه تغییر بده. اون لحظه نظراتشون دیگه تهدید نیستن، دفاع ناخودآگاهن، سپرایی برای محافظت از خودشون. و وقتی اینو ببینی واکنش نشون نمیدی و فقط شروع میکنی به فهمیدن. نکته 14: واکنش یه نفر به ضعف دیگران قدرت واقعیش رو فاش میکنه. میخوای شخصیت واقعی کسی رو ببینی؟ نگاه نکن چطور با آدمای قدرتمند رفتار میکنه. نگاه کن چطور با کسی که نمیتونه مبارزه کنه رفتار میکنه. نیچه باور داشت قدرت واقعی با سلطه یا تحکم ثابت نمیشه، با خویشتن‌داری یا کنترل خود فاش میشه. کسی که آسیب پذیری یا ضعف رو مسخره میکنه در واقع از خودش میترسه. کسی که اشتباه دیگران رو شدیداً تنبیه میکنه احتمالاً هیچ وقت اجازه نداشته اشتباه کنه. کسی که وقتی برنده میشه با تیکه و زخم زبون بقیه رو اذیت میکنه شاید هنوز با خودش تو جنگه. اما کسی که میتونه ضعف دیگران رو بدون قضاوت ببینه و قبول کنه کسیه که دیگه توسط گذشته اداره نمیشه. نیازی به اثبات چیزی نداره چون جنگ درونیش رو برده. پس اگه میخوای شخصیت واقعی کسی رو درک کنی، به رفتارش موقعی نگاه کن که لازم نیست مهربون باشه یا چیزی رو ثابت کنه. چیزی که تو اون لحظه میبینی نشون میده اون آدم واقعا کیه. نکته 15: وقتی کسی از فراموش شدن میترسه دنبال توجه بیشتری میره. تا حالا با کسی برخورد کردی که همیشه نیاز داره دیده بشه؟ وقتی وارد هر اتاقی میشه، هر داستانی که تعریف میکنه، هر لباسی که میپوشه، انگار داره فریاد میزنه منو نگاه کنین. نیچه باور داشت که این گرسنگی برای توجه اغلب از ترس عمیق‌تری میاد. ترس از نامرئی بودن، از محو شدن، از زندگی کردن و مردن بدون گذاشتن هیچ رد پا یا نشونه‌ای. به همین خاطره که آدما سر و صدا ایجاد میکنن، چون سکوت و نبود توجه رو نمیتونن تحمل کنن. بچه‌ای که تو کودکی نادیده گرفته شده ممکنه به بزرگسالی تبدیل بشه که بیش از حد همه چیز رو جبران میکنه و به جای درخواست مستقیم عشق، غیر مستقیم از طریق نمایش، درام یا آشوب درخواستش رو مطرح میکنه. وقتی کسی رو میبینی که زیادی نمایشی رفتار میکنه، عجله نکن فوراً قضاوتش کنی. یه لحظه از خودت بپرس اگه دیده نشه چه اتفاقی براش میفته. نکته 16: کسی که حمله میکنه اغلب کسیه که حسادت میکنه. آدما همیشه از سر نفرت حمله نمیکنن. اغلب بهت حمله میکنن چون تحسینت میکنن.
اما احساس میکنن هیچ وقت نمیتونن بهت برسن. انتقاد میکنن چون راحت تر از تحسینه. کسی که موفقیتت رو تخریب میکنه، کسی که اطمینانت رو مسخره میکنه یا درباره آزادی تو غیبت میکنه، فقط بدجنس نیست، درد شدیدی داره. دیدن کسی که بخشی از آرزوشو داره بازی میکنه دردآوره و بعضی‌ها سعی میکنن نابودت کنن. اگه بتونی اینو تو بقیه ببینی، مقابل نفرتشون ایمن میشی و اگه بتونی همین حس حسادت و ترس رو تو وجود خودت ببینی، آزاد میشی. نکته 17: آدما نقشای بچگیشون رو مدام بازی میکنن، نه باورهاشون رو. شنیدی که میگن آدما تغییر نمیکنن؟ نیچه میگفت آدم‌ها نقش‌هایی که مجبور به بازی کردنشون شدن و ترس‌هایی که یاد گرفتن تحمل کنن رو مدام تکرار میکنن. کسی که هیچ وقت شنیده نشده میشه کسی که گوش نمیده. کسی که برای بیان احساساتش تنبیه شده، سرد، منطقی و جدی میشه. کسی که مجبور بوده عشق رو به دست بیاره، بزرگسالی میشه که برای محبت هر کاری میکنه. این آدما فکر میکنن آگاهانه عمل میکنن، اما در واقع دارن گذشتهشون رو بازسازی میکنن. اگه میخوای شخصیت واقعی کسی رو بخونی، فقط به این که الان کیه نگاه نکن. از خودت بپرس قبلا مجبور بوده کی باشه. پشت هر بزرگسالی یه بچه است که هنوز منتظر احساس امنیته. نکته 18: الگوهای رفتاری یه اعترافن. اگه بلد باشی بهشون گوش کنی. آدما همیشه نمیدونن چطور دردشون رو به زبون بیارن، اما بارها و بارها از طریق رفتارهاشون بهت نشونش میدن. کسی که وقتی نزدیکش میشی غیبش میزنه، کسی که بیش از حد کار میکنه تا از سکون فرار کنه، کسی که با همه گرمه ولی با هیچ کس صمیمی نمیشه. اینا تصادفی نیستن، اینا یه اعترافن. دارن میگن این راهیه که تونستم باهاش از خودم محافظت کنم. دارن میگن این همون جاییه که من آسیب دیدم. دارن میگن این چیزیه که میترسم دوباره تکرار بشه. نیچه باور داشت اگه یاد بگیری عمیقاً گوش کنی، نه به کلمات بلکه به الگوها، میتونی حقیقت رو قبل از اینکه گفته بشه بشنوی. و وقتی این کار رو بکنی، یه اتفاق شگفت انگیز میفته. دیگه چیزی رو شخصی نمی‌کنی، دیگه قضاوت نمی‌کنی، فقط شروع می‌کنی به فهمیدن. کسی میشی که وقتی بدی می‌بینه، مهربونی رو انتخاب می‌کنه. این بیشتر از هر تاکتیک یا ترفندی باعث میشه واقعاً قدرتمند بشی. نه تنها شخصیت آدما رو میخونی، بلکه خودت رو هم بهتر از قبل میفهمی. نکته 19: نیچه میگفت اکثر آدما برای راحت‌تر زندگی کردن خودشون رو محدود میکنن و از مواجهه با حقیقت دوری میکنن. اونا این محدودیت‌ها رو بعضی وقتا تو قالب قوانین، عادت‌ها یا نقشای اجتماعی میذارن تا با خیال راحت زندگی کنن و درد یا ترس درونیشون رو نبینن. وقتی بفهمی کسی از تجربه واقعی زندگیش فرار میکنه، نه فقط شخصیتش رو میبینی، بلکه میفهمی چقدر ترس از روبرو شدن با حقیقت میتونه رفتارها و انتخابهای آدم‌ها رو شکل بده و جلوی رشد واقعیشون رو بگیره. این درک بهت اجازه میده با مهربونی و آگاهی بیشتری با دیگران تعامل داشته باشی، بدون اینکه قضاوتشون کنی. و نکته آخر: نیچه معتقد بود قدرت واقعی تو رهایی از قضاوت دیگرانه، نه تسلط رو اونا. کسی که یاد میگیره بدون ترس از انتقاد یا نگاه دیگران زندگی کنه و همه نقابا رو کنار بذاره، خودش رو کامل میشناسه و آزادی درونی پیدا میکنه. این آزادی یعنی دیگه تحت تاثیر اضطراب‌ها و ترس‌های ناشی از دیگران نیست و میتونه با شفافیت و صراحت زندگی کنه. این نکته به ما یاد میده که رفتارها و واکنش‌های دیگران بیشتر بازتاب دنیای درونی خودشونه تا چیزی که درباره ما باشه و این باعث میشه هم خودمون و هم اطرافیانمون رو درست ببینیم. حالا یه لحظه به این فکر کن: همه نکاتی که گفتم فقط درباره رفتار یا شخصیت دیگران نیست. هر کدوم از اینا یه آینه برای خودمونه، برای الگوهای رفتاری که خودت یاد گرفتی، ترسایی که از کودکی با خودت حمل میکنی و داستانهای بچگی که هنوز زیر سطح وجودت تأثیر میذارن. وقتی به رفتار دیگران با دقت نگاه میکنی، هر حرکت، هر مکث، هر واکنش ناخودآگاه در واقع یه انعکاس از چیزیه که خودت هم ممکنه تجربه کرده باشیش. این دقیقاً همون چیزیه که نیچه میخواست به ما نشون بده. دیدن بقیه فقط ابزار مشاهده نیست، کلید بیداری و آگاهی از خودمونه. هر قضاوتی که درباره دیگران داری، هر انتقادی که میکنی، اغلب خودش پشواک چیزیه که با خودت حمل میکنی. زخمی که هنوز درمان نشده و ترسی که هنوز پیدا نشده.
و این طرز دید شروع یه راه کاملا تازه است. یه راه برای زندگی کردن و فهمیدن جهان. نه از طریق قضاوت، بلکه از طریق مشاهده عمیق و پذیرفتن واقعیت‌ها. وقتی یاد میگیری واضح ببینی نه فقط بقیه رو، بلکه خودت رو هم، هر بخشی از وجودت رو با تمام ضعف‌ها، زخم‌ها و ترس‌ها درک میکنی. اینجاست که یاد میگیری فقط بیننده نباشی، بلکه بیدار باشی و فقط قضاوت نکنی، بلکه فهمیدن رو انتخاب کنی. هر بار که دیگران رو واضح‌تر می‌بینی، هر بار که رفتارها و نقاب‌هاشون رو تحلیل می‌کنی، در واقع بخشی از خودت رو کشف می‌کنی و به تدریج یاد می‌گیری که بار روانی و دردهای قدیمیت رو بفهمی، بپذیری و حتی آزادشون کنی. این آغاز مسیر واقعی خودشناسی و زندگی هوشمندانه است. موفق باشی.